بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه و التابعین و من تبعهم باحسان الی یوم الدین. بینندگان عزیز و محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما برادران و خواهران عزیزم اگر سوال شرعی دارید میتونید که با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید سوالاتونون تا در برنامه های بعدی ما به اون سوالات بپردازیم. هم اکنون سوالات در دست بنده قرار داره که با توفیق الهی اولین سوالمون که برنامه را باش آغاز خواهیم کرد اینه که میفرمایند آیا کسی که مرتکب کار حرام میشه ولی خدا و رسولش رو دوست داشته باشه معذرت میخوام و قلبا میگه خداوند رسولش رو دوست داشته باشه، آیا چنون چیزی هست؟ آیا ایمانش درست هست یا خیر؟ اگر توضیح بدید ممنون میشم. ببینید، خب نمیگیم که طبیعی است، اما این پیش میاد که مسلمان مؤمن باشه و کارهای ناشایسته ازش سر بزنه، حتی کارهای کبیره، حتی اعمالی که حرام هست و کبیره به حساب شده، مانند حالا خوردن شراب، نوشیدن شراب، خمر یعنی و زنا کردن، دزدی کردن، این چیزها از انسان سر میزنه. ها علتش اینه که این اعمال بنا به حالا یک نوع نیروهای منفی است که در درون انسان قرار داره و اون رو ترغیب میکنه. میگیم که یک نوع میول هست که در ذات انسان نهفته شده، یک نوع خواسته هایی است که وجدانی در درون انسان نهادینه شده و مقصود از این هم طبعا ابتلاست. حکمت از اون همون امتحان است که انسان تا چه حد میتونه مقاومت کنه در برابر خواسته های نفسانی و معتقداتش که حالا نبایستی انجام بده. و طبیعی است که انسان بعضی موقع خب بنا به ضعفی که داره، بنا به که توضیح خواهیم داد، خب روی بیاره به اون اعمال ناشایسته و اعمالی که خودش هم بهش اعتقاد نداره یا برعکس بلکه معتقد هست که حالا تاوان سنگینی میبایستی در قبالش بپردازه، اما مرتکب اون فعل خواهد شد، زیرا که بعضی موقع انسان چنانچه خدمتتون عرض شد ضعف هست، ضعف ایمانی هست، ضعف واضع دینی هست، وضع معتقدات هست که انسان به این مسئله به این جا به هر حال رو میاره به این اعمال. خود این اعمال در اصل حدی نیست که بگیم حالا با انسان مرتکب شدنش از دایره اسلام خارج شده باشه. نه، اینطور نیست. انسان مؤمن هست، خب این کار هم میکنه. انسان مؤمن هست و مسلمان هست، این کارهای ناشایسته هم ازش سر میزنه و طبیعی است که چنانچه به هر حال در احادیث داریم که یه فردی بود به هر حال در زمان رسول الله صلی الله علیه و آله یک از صحابی بوده که به هر حال در صحبتاش سعی میکرده که رسول الله صلی الله علیه و آله رو به هر حال شاداب کنه، به خنده بیاره و این معمولا حالا عادت داشته و به نوشیدن خمر روی می آورده و رسول الله صلی الله علیه و آله طبعا طبق احکام شریعت و بنا به اعتراف خودش چه کار میکرده؟ حد براش جاری میکرده، تا اینکه یکی میاد و یکی از صحابه اون رو لعن میکنه که چقدر لعنتش میکنه که دائما مزاحمت ایجاد میکنه برای پیامبر صلی الله علیه و سلم. رسول الله میفرماید که لا تلعنه، لعنش نکن، این که بلکه الله و رسولش رو دوست می‌دارد. ببینید، پس تضادی وجود نداره که حالا معذرت میخوام، قصدم اینه که با فعل انسان از دایره ایمان خارج شده باشه، نه. اما طبعا میگیم که در درون این اون معتقداتش به اون صورت قوت و قدرت نداره که اون رو باز بداره از اعمال ناشایسته. ببینید، پس اون چیزی که به انسان توان میده تا اینکه استقامت کنه همون محبت خداوند و رسولش هست، اما طبعا این نسبت داره. نسبت این که
اگر ایمانش به کامل بشه و کامل شده باشه، طبیعی است که اون رو باز خواهد داشت از اعمال ناشایسته. و این طبعا با انجام فرائض، با انجام سنن، با انجام مستحبات این چیکار میکنه؟ این تقویت میشه. اینجاست که خداوند در قرآن میفرماید که در خیلی از آیات وقتی که درباره احکام صحبت میفرماید میگوید که لعلکم تتقون، لعلکم تفلحون. معنیش اینه که این اعمال شما انجام بدید، یعنی معنیش اینه که ایمانتون کامل بشه تا اینکه شما را باز بداره که شاید به سعادت برسید، تا اینکه به سعادت برسید، تا اینکه تقوا حاصل کنید. ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر. ببینید معنیش اینه که انسان وقتی که این اعمال رو از خلوص قلب انجام بده، باعث میشه ایمانش زیاد بشه، ایمانش تقویت بشه، تا اونجایی که این ایمان براش بازدارنده هست از اعمال ناشایسته. پس اینطور نیست که حالا هر کسی این عمل ازش سر بزنه، اعمال ناشایسته، اعمالی که حرام هست، اعمالی که گناهان کبیره به حساب میان، بگیم که ایشون حالا این دیگه محبت خدا نداره، این محبت رسول الله صلی الله علیه و سلم نداره، دین را دوست نداره، بلکه پشت کرده به دین، ایمان نداره. نه، چنین چیزی نیست. ایمان هم داره، محبت الله و رسولش هم داره، اما در مقابل خواسته های نفسانیش اون قوت ایمانی وجود نداره براش که اون را باز بداره. اون صلاتی که قرآن بهش اشاره میکنه که تنها عن الفحشاء والمنکر، در این هنوز اثر نکرده. اعمال هایی که انجام میده به اون حد نیست که ایمانش رو به حدی برسونه که محبتش غالب بشه بر بغضش، بر اون چیزی که بد میدونه، بر اون چیزی که ناشایسته است، تا اون رو باز بداره. نه، پس اینجاست که این ضعف ایمان هست، ضعف قوت ایمان هست براش، یعنی ایمان به قوت اعلاش نرسیده تا اینکه از این اعمال باز بداره. پس اون رو از دایره ایمان خارج نکرده. بله، رسول الله صلی الله علیه و سلم در یک حدیثی میفرماید که لا یزنی الزانی حین یزنی و هو مؤمن. معناش در اصل مفهومش به این صورته که اون ایمان کاملی که بازدارنده باشه براش در زمانی که ایشون این کار میکنن، اون ایمان هنوز حاصل نشده براش. معنیش این نیست که اون دیگه ایمان ازش سلب شده، کفر ورزیده، به دایره کفر کشیده شده و الان از ایمان خارج شده و به کفر روی آورده و این کارو کرده. نه، بلکه لا یزنی الزانی حین یزنی و هو مؤمن. امکان نداره یک شخص مؤمن کامل باشه و ایمانش اون رو باز نداره از این عمل. نه، پس زمانی که این کار داره میکنه، اون هنوز مؤمنی که میبایستی و اون ایمان بازدارنده داشته باشه نداره. و همچنین شارب خمر و همچنین سارق که در همین حدیث آمده مکملش هست. پس اینها اون اعمالی که و اون محبت الله و رسولش که میبایستی بازدارنده باشه براشون و غلبه کنه بر نیروی شهوانیشون، اونها هنوز این حال به این حالت نرسیدن، این حالت بهشون دست نداده. اینجاست که پس ایمان کامل، ایمانی که ایمان هست، ایمانی که قرآن بهش اشاره میکنه ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر، اون صلات هنوز براش چیه؟ براش پیش نیومده که اون اثر داشته باشه، ایمانش رو به حدی برسونه که دیگه به زنا نزدیک نشه، به خمر نزدیک نشه، به سرقت نزدیک نشه، به اعمالهایی که خداوند حرام کرده حالا چی قرار داده در دینش بنا به حکمتی که داره. ابتلا هست، امتحان است، هر حکمتی که باشه به هر حال اوامر الهی است که منهیاتش هست که میبایست انسان بهش نزدیک نشه، به اون حد نرسیده. پس اینجاست که ان کنتم تحبون الله فاتبعونی یحببکم الله. اگر شما دوست می‌دارید الله را، فاتبعونی یعنی اطاعت کنید از من پیروی کنید، اون اعمالهای ایمانی رو انجام بدید تا در حد ایمان به حدی برسید که محب الله و رسولش باشید. و زمانی محب الله است که یعنی قلب سرشار از محبتش باشه که در اطاعت به سر ببره. اون زمان این ایمان است که تو را امر میکنه به امر معروف و شما را از منکر هم باز میداره و نهی میکنه از منکرات. این ایمان. پس خلاصی کلام این که خواهر یا برادری که این سوال مطرح فرمودن، این که انسان با مرتکب شدن این اعمال از دایره ایمان خارج نخواهد شد.
قلبش از محبت الله و رسولش خالی نخواهد بود. نه، چنین چیزی نیست، بلکه ایمان دارن، محبت هم دارن، اما به درجه‌ای که اون مانع باشه براشون و اونها را یعنی براشون بازدارنده باشه از اعمال ناشایسته و غلبه کننده باشه بر نیروهای شهوانی او، اینطور به اون حد هنوز نرسیدند. اینجاست که نیاز هست ایشون در تبعیت از بیشتر سعی و کوشش داشته باشند، بیشتر مطالعه کنند، بیشتر به هر حال به سنت و مستحبات روی بیارن، فرایض رو فراموش نکنن تا اینکه به این حد برسن به توفیق و الهی. ببینید اگر قرار شده باشه که با اعمال، ببینید وجود حکم شرعی از حدود و قصاص، همه اینها دلالت بر این داره که هنوز طرف بر اصل ایمانش باقی هست، وگرنه حدود براش کاری انجام نمیداد. که وقتی که قرار شده باشه کسی با مرتکب شدن فعل حرامی از دایره اسلام خارج بشه، حدود براش جاری بشه یا نشه اثری نداره. پس وجود این دلالت داره بر این که ایمان وجود داره، ایمان هست، از دایره اسلام و ایمان خارج نشده، پس در همون دایره قرار داره و این یک نوع کفاره نافرمانی است که انجام داده. پس وجود این هم ولکم فی القصاص حیات یا اولی الالباب. پس ایشون این در اصل چیه؟ به حساب حالا یک نوع تعذیبی است که در قبال اون چیزی که مرتکب شده، پس از دایره اسلام خارج نشده. سوال بعدی ما، برادر یا خواهر میپرسند که در نماز شب و وتر چه سوره هایی باید خوند؟ میدونید که نماز شب و وتر نمازی است که معمولا در آخر نماز در 24 ساعتی که انسان سر میبره، آخر نمازش توصیه شده که نماز همون وتر باشه. نماز تک هست، 1 رکعت هست، 3 رکعت هست و بعد از حالا همه سنن رو که میخونه نماز قیام شب، آخر نمازش همین نماز وتر هست که انسان میخونه و تأکید هم شده، بسیار مؤکد هست تا اینکه انسان حتی رسول الله صلی الله علیه و آله احیانا در خیلی از اوقات در سفر هم ازش چیکار میکردن؟ به هر حال اینو میخوندن تا اونجایی که بعض از ائمه اون رو در حد واجب، البته یعنی فرض رو نگفتن، اما گفتن که واجب هست که انسان بخونه تا این حد. این برای مقدمه، اما ایشون فرمودن که چه سوره‌ای بایستی بخونه. سال رو درست به هر حال مطرح بشه، سال رو تصحیح کنیم. وقتی گفتیم بایست یا باید خونده بشه، یعنی این که لازم هست و نمیشه ازش به هر حال تخلف کرد، این که غیر از اون درست نیست، چنین چیزی نیست، بلکه میگیم که چه سوره‌هایی اولاتر هست که خونده بشه، چه سوره‌هایی به هر حال سنتی که انسان در این نمازها بخونه، نه اینکه باید. اگر باید بشه یعنی لازم، یعنی واجب، و میدونید که خود اصل نماز هم واجب در اینجا واجب نیست، نماز شب و وتر. ظاهرا ما یه میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه‌مون برمیگردیم و مطلب رو دنبال خواهیم کرد با هم. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم که با بنده هستین و برنامه رو با هم دنبال میکنیم. برمیگردیم به سوالی که مطرح شد و آن که چه سوره هایی در نماز شفع و وتر مستحب بگیم اولاتره که خونده بشه. طبعا وقتی که گفتیم مستحب هست و اولاتر هست، یعنی این که اگر کسی غیر از اون بخونه خلافی نکرده، یا بلکه خیلی از علما فرمودن که اصل سنت اینه که انسان بر یک منوال نباشه، بر یک منهج نباشه. انسان به هر حال از اول قرآن میخونه، آخر قرآن میخونه، سورهایی که حفظ هست میخونه، سورهای مطول میخونه، سورهای کوتاه میخونه. به هر حال سنت از هر قسمتی از قرآن که بخونه و درست هست و صحیح هست. اما در سنن اومده وارد شده که رسول الله صلی الله علیه و سلم نماز وترش رو با سبح اسم ربک الاعلی و قل یا ایها الکافرون و قل هو الله احد، یعنی سوره توحید، در این سه رکعت میخوندن. معذرت میخوام. پس سنت اینه که بنا به روایاتی که اومده در 3 رکعت
رکعت اول سبح اسم ربک الاعلی رو میخوندن و رکعت دوم قل یا ایها الکافرون رو و همچنین رکعت سوم سوره اخلاص قل هو الله احد. پس اگر کسی به هر حال روی رکعت اولش سوره توحید رو بخونه، قل هو الله رو بخونه، دومش سوره مثلا فلق رو بخونه، بعد سوره ناس رو بخونه، خب به هر حال سنت رو به جا آورده و درست هست. اما معمول همین است که خدمتتون عرض شد. شاید بگیم که در این مسئله سوالی مطرح بشه که نماز وتر خب میگن تک، آیا یه رکعتش هست یا 3 رکعت هست و این نحوه خوندنش چگونه هست؟ و معمولا سوال میکنن، یعنی که الان زیاد میبینیم که در بعضی از مساجدها در 2 سلام میخونن، در بعضی از مساجدها با 1 سلام میخونن 3 رکعتش. حالا کدام بگیم اولاتر هست، کدام بهتر هست که ما انجام بدیم؟ ببینید همه اینها وارد شده به همه این صورتی که حالا میبینیم و خونده شده در روایت هست، در سنن اومده. پس همه اینها سنت هست. وقتی که سنت باشه انسان سزاواره که به حالت خودش به هر حال نگاه کنه. هر زمانی که استعداد داره که 3 رکعت جدا بخونه جدا میخونه، هر زمانی که حالا یکم عجله داره میخواد که 3 رکعت با هم بخونه 3 رکعت با هم میخونه و نیتش این باشه که به هر حال سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم را داره تبعیت میکنه و اینطور نباشه که شعار بدیم که حالا نماز این بهتر از اون نماز، اون نماز از این برمیگرده به حالات انسان که این دلالت بر تیسیر امور داره که اسلام این رو رعایت کرده و این رو باز گذاشته برای من و شما که حالا هر نحوی که برامون راحت تر باشه اونو بخونیم و بازم سنته، یعنی از ثواب سنت بودنش محروم نگردیم. این خودش یک فضیلت هست و یک نوع بگیم فرصتی است که انسان برای من و شما قرار داده تا اینکه محروم نشیم از تبعیت رسول الله صلی الله علیه و سلم در ادای عبادت هامون، نماز هامون. پس حالا زمانی که شما به نظرتون راحت ترید، خب میتونید اول 2 رکعت رو بخونید، تشهد داشته باشین، سلام بدین، بعد 1 رکعت جداگونه بخونید همچنان که شوافع بهش رأی دارن و طبعا از اونجایی که حالا نشستی، تشهدی، دعایی بعد از تشهد وجود داره، خب ثواب اینها بیشتر میشه. و از یه جهت انسان وقتی که به هر حال حالا نماز تراویح خونده باشه، مثلا در شبای رمضان، و یا نماز قیام انجام داده باشه، در منزل خسته هست یا وقتش کم هست میخواد 3 رکعت با هم بخونه، خب میتونه سورهای کوتاه‌تر رو میخونه، 3 رکعت با هم میخونه و در 3 رکعت با هم خوندن دیگه تشهد اولی نداره، بلکه همون 2 رکعت یا 3 رکعت میسته، در 2 رکعت میسته، رکعت سومش چیه؟ به تشهد منشینه و این وارد شده و این سنت هست و هیچ کس هم طبعا نمیتونه بگیم که حالا خدمتتون چنانچه خدمتتون عرض شد این اولاتر از اونه یا اون بهتر از اینه یا اون شعار بده و بخوان اینو تعصب رو به خرج بدن، جنگ و جدال را بندازن که بله ما رو، نه، همه اینها سنت هست، همه اینها وارد شده و به صورت منفصل باشه یا به صورت متصل باشه، رکعات شفع و وتر کاملا درسته. پس به هر حال سنت همون در رکعت اول سبح اسمه هست و رکعت دوم قل یا الکافرون، در رکعت سوم سوره اخلاص و اکثرا معمولا حالا سعی بکنه به این صورت باشه، اگر سوره دیگر هم باشه مانع ایجاد نمیکنه. والله اعلم. برمیگردیم به سوال جدیدی که از به هر حال بیننده‌ای رسیده و که فرماید اگر کسی از ما طلب قرض کنه و ما قبول نکنیم، یعنی بهش ندیم، آیا گناه داریم؟ چون میدونم که او به این آسانی نمیتونه اون رو برگردونه و من هم نیاز دارم برای حالا ساختن منزل. اگر جواب بدید ممنون میشم. خب شما میفرمایید که من نیاز دارم، وقتی خودت نیاز داشته باشه خب طبعا اولاتره که انسان به خودش برسه، الاقرباء اولی بالمعروف. خب خودت اولاتری از برادرت اولاتری از همسایتون، همسایت اولاتری از دوری یا همشهریتون اولاتری از همکشوریتون، همچنین تا بره بالا. تا زمان که خودتون به هر حال نیاز دارید پس اینکه خب میتونید بهشون ندید. ببینید عموما قرض دادن یک
امر ممدوحی است و یک امر اخلاقی است که اسلام هم بهش تشویق کرده. اسلام رو من و شما رو به هر حال ترغیب کرده به این امر که دست همدیگر رو بگیریم و مشکلات همدیگر رو به هر حال با کمک همدیگر چیکار کنیم؟ برطرف کنیم. یک مسئله اخلاقی است، واجب نیست. در عموما دارم خدمتون عرض میکنم، مطلقاً البته احیانا حالا که چنانچه اشاره خواهیم کرد ان شاء الله اگر فراموش نشه که بگیم لازم هست، و الا عموما اینه که این واجب نیست که انسان اگر انجام نده دیگه مرتکب گناه شده باشه، اگر قبول نکنه مرتکب گناه شده باشه. نه، حتی کسی که نیازم نداشته باشه، شما داشته باشین تو بانک تو حساب دارین، اما یکی میاد خب شاید ترس واهمه دارین که به زودی برنگردونه یا نتونه برگردونه، خب بهش نمیدین، موافقت نمیکنه، گناه ندارین. که بگیم گناه براتون نوشته باشه به صورت مطلقه باشه، گناهی نداریم. زمانی که حالا به حساب حالا هلاکت نفسی درش نباشه اینها، پس شما گناه ندارید، بلکه خودتون رو از ثواب و خیر و اینها چیکار کنید؟ محروم کردید. زیرا که در رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ترغیب در این امر میفرماید که من نفس عن مؤمن کربة نفس الله عنه کربة من کرب یوم الاخره او کما قال صلی الله علیه و سلم، کسی که مشکلی رو از برادرش حل کنه در این دنیا برطرف کنه، خداوند مشکلی از مشکلاتش رو در آخرت چیکار میکنه؟ حل میکنه، رفع میکنه. و همچنین در دنباله حدیث میاد که خب من ستر مسلم ستره الله یوم قیام او کما قال صلی الله علیه و سلم، کسی که مسلمانی رو بپوشانه، حالا عیوب پوشش معنوی باشه، به اسرارش فاش نکنه، یا اینکه از حقیقی باشه یعنی اون رو بپوشانه، کمک کنه، بازم خداوند چیکار میکنه؟ اون رو این عمل را بازدهیش در قیامت براش در نظر خواهد گرفت. الجزاء من جنس العمل، الجزاء من جنس العمل. علما فرمودن که معمولا اون کاری که شما کردید درست همون کار شما نتیجهشو خواهید دید. خدای نخواسته اگر کسی به آبرو و حیثیت کسی به هر حال دامن بزنه، طبیعی است که آبرو و حیثیت او در خطر خواهد بود، زیرا که الجزاء من جنس العمل گفتن. یعنی چی؟ یعنی جزای شما، جزای کار کسی درست برابر اون عملی است که انجام داده، همانند اوست، مثل اون هست. یعنی شما به کسی لباس دادید، به هر حال یک لباسی برات خواهد رسید، چه در قیامت چه در اینجا. حالا برگردیم به این مسئله. به هر حال این یک مسئله مندوب، ممدوح و مستحسن و یک مسئله اخلاقی است که اسلام ما رو ترغیب کرده و تشویق کرده به این امر. پس اینطور نیست که بگیم که حالا اگر این کار انجام ندیم گناه. بله، چنانچه حالا عرض شد بعضی از اوقات احکام متفاوت فرق میکنه. ببینید کسی مریضی داره، عمل جراحی میبایستی انجام بده و الا بر سرطان داره، به هر حال مرگ داره تهدیدش میکنه، پول نداره، میخواد قرض کنه، شما هم پول دارین در بانک گذاشتین، میتونید قرض بهش بدین، میخواد بهش ندین. خب طبیعی است که اینجا برای شما به حد وجوب خواهد رسید، زیرا که نجات یک نفس مؤمن هست با این مبلغی که شما در اختیارشون میذارین. پس شما هم دارین، اضافی هم دارین در حسابتون. پس اینجا براتون بگیم که لازم میشه یا واجب میشه و این واجب اخلاقی است براتون. و برعکس کسی تجارت غیر شرعی داره، فکر کنید که حالا میخواد در تجارتی که کلاهبرداری میکنه، جنس های حالا غیر اصلی آورده به اسم اصلی داره میخواد بفروشه در بازار، نیاز به پول داره که شما بهش کمک کنید. خب طبعا درست نیست، حرام هست، زیرا که این بخواد به سر افرادها رو کلا بذاره، دروغ بگه. خب طبیعی است که در تجارت اینجا چیه؟ شما کار مرتکب همچنان که ایشون مرتکب حرام میشن، شما هم همچنین دارید کمکشون میکنید. پس اینجاست که میگم این فعل حرام هست و جایز نیست. پس احکام متفاوت میشه بر حسب نیاز و ضرورت هایی که پیش میاد. و اما عموما قرض دادن چیه؟ سنت هست و مستحب هست. پس اینطور نیست که شما حالا اگر بخواید منزلتون رو بنا کنید، ماشین برای خودتون فراهم کنید، به دراست فرزندانتون برسید و دیگر مسائل نیازمندایی که شما دارین، خب این موانع اگر براش وجود داشته باشه براتون که نتونید قرض بدین، خب گناهی ندارین و شما گناهی مرتکب نشدین و مانعی هم نداره. خب والله اعلم. برمیگردیم به
سوال جدیدی موند که خواهر میپرسن اگر خانمی ریزش مو داشته باشه آیا واجب است که هنگام غسل موهای سرش را بشوید و شامپو بزند یا شامپو استفاده کند؟ خب سوالشون واضح هست که در غسل که انسان باید بزنه حتما آیا شامپو زدن واجب هست، موها را به هر حال باز کردن، خصوصا خانم‌هایی که موهاشون بلند هست و حالا لازم هست. ببینید اون چیزی که واجب هست در غسل واجب، یعنی واجب هست همون بعد از نیت این که آب همه بدن را فرا بگیره، حالا از سر تا پا، چه اون چیزی به انسان وصل هست، یعنی حالا مو باشه، ناخن باشه و به هر حال همین اینها را میبایستی چیکار کنیم؟ یعنی میبایستی آب بهش برسه. حالا چگونه آب بهش برسه؟ خب معنی نداره آب رسیده باشه، به هر نوعی خود باشه، دارید شنا میکنید توی صخر، آب بدنتون فرا گرفته باشه، نیت داشته باشین، درست هست، زیر دوش باشید، شما سرتون رو به هر حال تدلیک بدین، دست بکشین، خب برسه، دست نکشین آب بهش برسه، هیچ معنی نداره. المهم این است که آب برسه به اندامتون و موهای سر آب فرا بگیره، بدنتون، ناخناتون، به هر حال لای انگشتان پا آب بگیره. به هر حال این که آب به بدن برسه، آب بعد فرا بگیره درسته. بعضی موقع زن، خب خانم‌ها گیسو دارن، گیسوشون حالا آیا این باید باز کنن که آب بهش برسه یا که آب فرو میره؟ نه، آب فرو میره، معمولا بین لای مو آب فرو میره، معنی نداره که باز نکنند. در باز نکردنش به هر حال گناهی نیست و معنی نداره. خصوصا در احادیث هست که از امهات المؤمنین روایت هست که گیسوشون رو باز نمی‌کردن، خصوصا در هنگام غسل حالا مقاربت، جنابت، این معنی نداره. اما غسل عادات ماهیانه، غسل حالا نفاس، اینها حتما اینا چیه؟ موهاشون و گیسوشون رو چیکار بکنن؟ باز میکنن و همچنین که آب برسه حتی به ریشه های مو، به ته سر، و این لازم هست. دارن ما یک میون برنامه داریم و بعد از میون برنامه مطلب رو دنبال کنیم و مسائل دیگر انشاءالله پیش خواهیم آورد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و محترم. برمیگردیم به سوالی که از خواهری رسیده بود و سوالشون مشخص بود. پس به هر حال اینی که در غسل واجب اون چیزی که لازم هست و واجب هست نیت هست و بعد از نیت همون رسیدن و فرا گرفتن آب که سراسر اندام را آب فرا بگیره و همچنین مو. پس این که ما حتما از صابون استفاده کنیم، این که حتما از شامپو استفاده کنیم یا از وسایل دیگه پاک کننده باشه، نه، این لازم نیست، این واجب نیست. اصل اینه که چیکار بشه؟ این که آب بدن همه یعنی اندام رو آب فرا بگیره، این کافی هست و غسل هم صحیح هست، پس نیازی نیست. اما اگر یک سوالی که بعد از این مکمل این سال هست که باز فرمودن که اگر زنی بعد از وضو، سال جدید هست باید ببخشید، که فرمود اگر خانمی بعد از وضو مکیاج گذاشته باشه، مکیاج استفاده کنه، بذاره و خود رو آرایش کنه، هنگام نماز با اون حالت نماز بخونه، آیا نمازش صحیح هست یا خیر؟ خب سال منفصل است از اون سال اولی، این که با خانم ها اون آرایشی که میدن با این آرایش میتونن نماز بخونن. خب خانم وضو گرفته آماده هست، بعد میاد حالا وسایل آرایشی به کار میبره، خودش آرایش میده، حالا برای عروسی است، برای شوهرش هست، برای مهمانی هست، هر جاست که به هر حال که خودشون بهتر میدونن، حالا میخواد به این حالت وقت نماز بخونه، آیا نمازش درست هست یا نه؟ بله، آرایش دادن و رنگ عوض کردن و رنگ لباس فران بودن و اینها مانع از صحت نماز نخواهد شد. وقتی که انسان بین خودش و خدا باشه مانع ایجاد نمیکنه. وضو داره، وضو داشته، بعد اینها رو به کار گرفته و به کار برده، الان داره نماز بخونه. پس به
اون وصف ظاهری در صحت وضو اثری نداره. خب وضو همون اعضایی که باید شسته بشه شسته شده تموم شده. حالا چیزای دیگه به هر حال در اعضای وضو به کار رفته، حالا رنگ بوده، کریم بوده، هر چیزی میخواد بوده، حالا به کار گرفته شده و با این حالت هم میخواد نماز بخونه، نمازشون درست هستند، صحیح هست، مگر اینکه اون وسایلی که به کار گرفته از جنسش از نجاست باشه، چیزی که شریعت اون رو حرام گردانیده باشه. فکر کنید که مثلا حالا چربی خوک باشه، خب طبعا این نجسه دیگه. وقتی این به خاطر نه اینکه وضوش درست نیست، بلکه به خاطر وجود نجاست در بدنش نمازش درست نیست، وضوش درسته، پس نمازش صحیح نیست. باید این رو چیکار کنه و به خودش دور کنه، خودش رو به هر حال بشوره، پاک کنه و آب به کار ببره، بعد نماز بخونه. اگر چنون چیزی باشه بفهمه، متأکد باشه، نه اینکه شک کنید، نه، اصل اینه که همه چیز در کشورهای اسلامی به هر حال مراعات شده و احکام و شریعت اسلام در نظر گرفته میشه و طبعا بر اساس اون حالا وزارت ها و این اجازه میدن که وسایل وارد کشور بشه. علی کل حال اگر شکی نداریم ما و این وسایل طبیعی است و پاک هست، پس نماز درست هست و صحیح هست. اما اگر وضو نداشته باشیم، این وسایل رو به کار برده باشیم، خب اینجا باید وضو گرفت دیگه. اگر اونها مانع از به هر حال رسیدن آب به محل وضو، صورت، دست ها نباشه، خب مانعی نداره. بازم فکر کنید که کسی حنا بندی کرده مثلا، حالا میخواد وضو گیره، خب این حنا مانع از وصول آب نمیشه به دست ها، پشت دست هر جا باشه، خب درسته، وضو درسته. اما اگر ایشون از حالا کریم های استفاده کردن در پشت دست، در صورت، که این آب رو مانع میشین که برسه به صورت، به دست، به پوست بدن، خب طبعا میگیم وضو درست نیست در اینجا. خب حتما باید کنار زده بشه، باید پاک بشه دیگه. پس زیاد حالا در این امر زیاد مسئله طولانی نکنیم و فکر کنم خواهران خودشون در این امر واقف هستند که این چه زمانی بتونن نماز بخونن و چه زمانی وضوشون درست هست یا نه. سوال بعدی ما این که خواهری میپرسند آیا بعد از معاینه زنان بایستی غسل کرد؟ نه خیر، بعد از معاینه غسلی واجب نیست. غسل موجباتش مشخصه خواهرم. ببینید عادات ماهیانه هست، نفاس هست و یعنی ولادت هست و مقاربت جنسی هست، حالا احتلام هست و همینا قطع عادات ماهیانه سبب غسل واجب شدن غسل میشه. این اسباب میشه گفت که این اسباب به وجود یا وجوب ساختن غسل هست که غسل را واجب میگردونه. اما حالا معاینه کردن زنان و این باعث این نیست که حالا بگیم غسل واجب شده باشه و غسل حتما کسی بذاره، نه، چون چیزی نیست. آیا وضو باطل میکنه یا وضو باطل نمیکنه؟ آیا کسی که روزه باشه روزش باطل میشه؟ این سوالاتی که معمولا زیاد میکنن و خب در این هنگام حالا وضو میگیم باطل شده، بعضی میگن که وضو باطل میشه به هر حال، بعضی میگن وضو باطل نمیشه، اما من باب احتیاط در عبادات این که انسان بهتر است که وضو بگیره، اولاتر این که وضو بگیره. و همچنین نسبت به روزه انسان سعی کنه که ببینید ما داریم در حال عبادت هستیم، اگر امکان داره و وقت هست و اختیار وقت به دست خود خواهران باشه، این رو در زمانی که روزه هستند سعی کنن وقتی رو انتخاب کنن که در اون حالت عبادت نباشن. خب بذار زمانی که شما در حالت عبادت هستین، عبادتت به هر حال بدون شک و تردید اون رو کامل کنید و به پایان برسونید. چرا انسان باید کاری کنه که خودش متردد باشه و بخواد سوال کنه که آیا حالا روزی من درست هست یا نه، یا نماز من صحیح هست یا نه؟ چرا انسان همچون کاری کنیم؟
من باب علم لا مانع انسان میپرسه، اما اصل اینه که شما انسان میبایستی کاری انجام بده که شک و تردیدی هم براش ایجاد نشه. خب بذارید برای بعد از رمضان، بذارید برای وقت شب بعد از افطار مثلا. و آیا وضو به هر حال روزه باطل میکنه یا نمیکنه؟ خب بعضی ائمه بر این هستن که حتما وضو باطل میشه، یک قول هستن و این وضو حتما این روزه معذرت میخوام این روزه اعاده میخواد، حتما باید به جاش بگیره اگر روزه فرض باشه، روزه رمضان باشه یا قضا باشه. و اما بعضی از ائمه هم برای هستن که نه روزه درست هست و زیرا که به هر حال خوردن نوشیدن چیزی به هر حال پیش نیومده، پس مانعی نداره که انسان بره برای فحص. اما اولاتر اینه که چنانچه خدمتتون عرض شد انسان در عبادت سعی کنه که عبادتش بدون شک و تردید اون رو به پایان برسونه. به هر حال مذهب شافعی بر این هست که روزه باطل خواهد شد. برادری پرسیدن که یا خواهری فلان اسمش نبردن، معذرت میخوام، به هر حال من به برادران نسبت میدم، میفرمایند که اگر کسی در نماز متوجه بشه که یه رکعت اضافی خونده چیکار کنه؟ خب ببینید یعنی شک کرده که اضافی آورده، نه اینطور نیست که کسی تعمدی یه رکعت اضافی بخونه. نماز معمولا سنگین هست، حتی در وقت خودش با همون رکعاتش مردم به زور نماز میخونن. طبیعی است که کسی تعمدن اون رو اضافی نمیخونه و به جا نمیاره. پس اشتباهاً کسی اگر یه رکعت اضافی بخونه چیکار کنه؟ یادش بیاد که الان حتما مطمئن هست که اضافیه. خب ببینیم کجا یادش میاد، در کجا هست. فکر کنید که در تشهد نشسته، الان متوجه شد که بله این در نماز عشاست، مثلا رکعت پنجمش هست که داره میخونه، یه رکعت اضافی خونده، یعنی قیام کرده، سوره خونده، رکوع کرده و سجده کرده و الان در تشهدی که یادش میاد که رکعت پنجم. خب دیگه کاری نمیشه کاری کردی، تشهد از دیگه. تشهد هم به هر حال در جزء ارکان نماز هست، در همون تشهد هست، همون تشهدش کامل میخونه و بعد سجده سهو میکنه و سلام میده طبق مذهب شافعی، یا این که اول تشهد میخونه و سلام میده بعد دو رکعت سجده سهو میکنه. به هر حال سجده سهو کفایت هست، حالا قبل از سلام باشه بعد از سلام باشه همه سنت وارد شده. اینطور نیست که اگر شما بعد از سلام سجده کنید بگید حالا دیگه نمازتون تمام درست نیست، سجده درست نیست، یا برعکسش بگید. نه خیر، چنین چیزی نیست. هر زمان که شما سجده کردین انشالله که درست هست و صحیح هست. هرچند که بعضی از علما گفتن در اضافات بعد از سلام هست، در نقص در نماز قبل از سلام هست. حالا به این امر دامن نمیزنیم، به هر حال وقتتون نمیگیرم زیاد. میگیم که حال اگر کسی متوجه شد در قبل از تشهد، یعنی قبل از که وارد تحیات بشه، یادش اومد، فکر کنید که در بلند شده سوره فاتحه رو داره میخونه، یادش اومد که بابا داره اشتباه میکنه، ایشون این رکعت اضافی هست که داره میخونه، رکعت پنجمه، یعنی یقین حاصل کرد، نه که تردید داشته باشه، یقین حاصل کرد که رکعت پنجمه. خب چیکار میکنه؟ اینجا حتما از همونجا چیکار کنه؟ قطع میکنه. دیگه اینطور نیست که میخواد کامل کنه، نه، قطع میکنه که از نماز خارج میشه، یعنی مستقیم میشینه، میاد برای تشهد. ببینید سجده رو انجام دادن، سجده رکعت چهارمش بوده، از سجده بلند شده برای رکعت پنجم. تا سجده دو سجده که انجام داده کارش درست بوده، نماز اصل نماز بوده. حالا این اضافیات که معمولا به حساب نباید بیاد، شما برمیگردید بعد از تشهد، بعد از سجده چیه؟ تشهد دیگه، بعد بگردید به تشهد، میشینید در تشهد، تشهدتون رو میخونید، دیگه رکوع نمیخواد. ببین رکعت پنجم حالا در ایستاده نشستین در تشهد، دیگه رکوع انجام ندادین، سجده هم انجام ندادین، زیرا که این سجده مطلوب نیست، این رکوع مطلوب نیست، رکعت پنجمی وجود نداره در نماز عشاء و ظهر و عصر. پس شما تشهد میخونید و همچنین که در مرحله اول براتون خدمتتون عرض شد، شما میتونید دیگه سجده سهو انجام بدید. سجده سهو یا قبل از سلام هست یا بعد از سلام، مانعی ایجاد نمیکنه. شاید اولویت اینجا در بعد از سلام باشه. و با تشهد و سجده سهو که انجام دادید، سجده سهو دو سجده هست دیگه، همانند سجده نمازتون، هیچ چیز اضافی هم نداره، حتی اذکارش هم همون اذکار سبحان ربی الاعلی و بحمده 3 بار میگین، 2 تا سجده هم انجام میدین همانند سجده نماز و سلام میدین. پس اضافی که براتون پیش اومده
به این صورت شما میتونید رو علاج کنید. لازم نیست که حالا نمازتون رو قطع کنید، لازم نیست که نمازتون اعاده کنید، لازم نیست که حالا خودتون گیج کنید چیکار کنید چیکار نکنید. نه، چون رکعتی وجود نداره پنجم دیگه شما بهش اعتبار نمیدید، از هر جا که هستید برمیگردید. رفتید رکوع انجام دادین، گفتین که سمع الله لمن حمده، اعتدال کردین، در اعتدال یادتون اومد، خب طبعا دیگه نمیرید برای سجده، مستقیم میاد برای تشهد و تشهدتون رو میخونید. فاین نحوی نماز که انسان اگر یادش بیاد که رکعت داره اضافی میخونه، اما اگر ببینید این زمان است که خدمت عرض شد که یقین کردین، اما اگر انسان شک کنه به شک اعتبار نمیده و حداقل رو برای خودش حساب میکنه. ببینید شما یا فردی داره نماز میخونه و بلند شده، نمیدونه که این برای رکعت چهارم هست که بلند شده یا این که برای رکعت سومش هست، یعنی شک کرده بین 3 و 4. پس طبیعی است که اگر بگیم رکعت چهارم، خب شاید سوم باشه، یعنی کم میاره. درسته؟ اینجاست که میگیم که یقینا ایشون رکعت سومش هستن و یه رکعت اضافی میخونه، ولو این که اشتباهاً 5 رکعت خونده باشه، باید سجده سهو میکنه و مانع ایجاد نمیکنه. پس یقین انسان حتما بهش عمل میکنه و شک کنار میزنه و به یقین اعتماد میکنه. و اینجاست که اگر در بین رکعت سوم و چهارم شک کردین رکعت سوم هست، در مغرب رکعت دوم و سوم شک کردین حتما رکعت دوم هست، و همچنین در بقیه ارکان نماز شما به اعتبار میدین به یقین. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم. سبحانك اللهم و بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك و اتوب الیک. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.